سلام علیکم دوستا بسیار وادا بودم که درباره عمل ملیشیا نبی بری کم بیش درباره حزب الله و حسن نصر الله و درباره روابط ایران قد نبی بری و حزب الله و تاثیرات از او درباره بله لبنان درباره شما گفتم نقل منم. خب قدر مصروفیت است دیگر نمیشه امروز کوشش کردم که اما قصد که دیاد و منده قنجقشم بگم. لبنان یک کشوری است که منیز و شیعه سنی مسیحی عیسائی تمام زندگی منا و اگرچه اکثریت از شیعه است دیگه اسرائیل د پالوی شیعه جنگای فلسطین اسرائیل هم زوری غیتا دبل لبنان اثر مکد بس موسی صدر حسین الحسینی بنیادی عمل ملیشیا رایشت اگرچه اردوی شیعه بود لیکن عمل ملیشیا یا حزب عمل اول کی عمل تحریک بود، یک تحریک وطن پرستانه و قوم پرست نیشنلیست تحریک بود. من ازی نا یک عالم مسیحی یا علی عیسائی پادری گریگری حداد رم دم روزای اول منه بنیان گزارش بود دیگه بنیام جو کسایی که پیسان گمزی حزب عمل رهشت مصطفی چمران هم بود. لہذا چونکہ عیسائی شیعہ تمام سنی منه ازی حزب اینا شامل کده بود و این حزب کس تا نظریاتی طور پر سیکولر بود. اینا به خاص کی تمام مذاهب در لبنان آزاد باشه و هر کس کس تا مطابق عقیده خود زندگی کنه. بنیاد زیر اینا دا 1974 اشت باز دا 1978 موسی صدر در لیبیا گم شد تو بنی زنا بسیار کشمکش پیدا کرد. دا 75 و 76 که است اختلافات مذهبی فرقه‌ای در بین لبنان پیدا شد و حزب فلانجیست جوړ شد. مسیحی‌ها جدا از خود حزب جوړ کرد که نامی فلانجیستا مشهور بود. اگرچه لبنان بسیار ترقی کرده بود یک لیریش دو زمان 8 روپیه پاکستان جوړ میشد که لیری لبنانی کشم بسیار پیسیش بال رفته بود. هوټلا بسیار کلو جوړ شده بود، مرکزی عیاشی جوړ شده بود، مرکزی تفریح جوړ شده بود، عربا سرمایه‌دارا تمام مد لبنان عیاشی مکد، نایت کلبا بود، موسیقی بود، رقص بود. خلاصه عرب بسیار زیاد لبنان بسیار زیاد مشهور شده بود، پیسیش بسیار بال رفته بود. از ما کاکای ما که دا پولیس بود، دا پولیسی سابقه که اینا را دا کولو خلاف مریا رही کده بود از اون جاتی مخشیم کد نیشت رافت قد دی آی جی جنگ نال کد اتما خلاف بلوچا جنگ ننم خلاف پاکستانی جنگ ننم خصوصا خلاف بلوچا خیجم جنگ ننم دا بی سی فورس بود نه از اون جی کاکای مرا خاصی کاکای ما هم که است رافت لبنان از این جی بسیار آسان همو عام بٹن کالا تگمه کالا غزی برده گونی دا اونجی بسیار فایده کرد. خلاصه او که ممدب نقل مکد قد از ما مگفت که لبنان بسیار ترقی یافته جایه بسیار پیشرفته یا استه استه خلاصه جنگ شروع شد دا بین شیعه و بین مسیحیه. بس منی خودی عمل ملیشیا دو گروپ همتر مخفی بود. یک گروپ خودی نبی بری بود و بنیاد ازی هم درباره لبنان جوړ شده بود، قوم پرستانه بنیاد بود، وطن پرستانه بنیاد بود که مو از جنگی فلسطین و اسرائیل لبنان خود چطور محفوظ بیلی. لیکن یک گروپ کی گروپ مذهبی بود شیعه مذهبی تندرو او هم منش وجود داشت
و بعد از 1978 که موسی صدر در لیبیا گم شد، ایتون روی تیز شد. در 1978 در ایران تحریک خلاف شهنشاه ایران شروع شد و تا 1979 را ای چلید دیگه. امی گروه مذهبی از بعد از کامیابی انقلاب خلاف ایران که از قرار نقل رسانه‌های بین المللی یا اینترنشنل میدیا سپورت از که بود، ملایو را امریکا سپورت میکرد و از خاطر از که مجاهدین خلق کمونیست بود گروه شوروی سپورت میکرد. امریکا نمیخواست که در این انقلاب باز یک کمونیست حکومت در ایران بر سر اقتدار باید. اونا فکر میکرد که ملایو خو نامفهمانه دویه اینا سر اقتدار میری بس از کمونیست انقلاب ایران را بچاونی. بس از گیر ایرانیا بسیار آسو، از گیر ملایو بسیار آسو حکومت را میگیری. اونا در خواهو خیال بود دیگه، خلاصه در خیال خام بود. اینجی کست نبی بری هم بسیار زور پیدا کرد و در جنگای داخلی کم و بیش عمل ملیشیا بسیار زیاد مشهور شد. حسن نصرالله منیزی حزب بود و چونکه او یک ٹائٹل ملایی داشت در عراق، مذهبی تعلیم حاصل کرده بود. او در منی عمل ملیشیا یک سر رسوخ مذهبی داشت، جوانای مذهبی تمام در پشت ازو بود. و بعد از اینکه ایران کوشش کرد که عمل ملیشیا را زیر دست باید آورده نتونست، باز او ایران کوشش کرد میده کنه توسط حسن نصرالله. باز یک حزب جدا در نامی حزب الله جور کرد. از اول خوب شروع بسیار اختلافات داشت حزب الله قدی عمل ملیشیا. بعضم اینا من کل خوشیشت که باید ای اختلاف مقدر تاوان منی، اینا من کل خوشیشتن یک اتحاد کردن و سیٹای شیعه دمینی پارتی لبنان بسیار زیاد شد. اکثریتی سیٹا از شیعه بود. اونجا باز حکومت تقسیم شد. خو اصل هدف از مو زیاد نیه، بلی حزب الله زیاد نیه. حزب الله کی نو جور شد، جوانای جذباتی تمام منی حزب الله رفت و خانه شیعه گو بلی خانه کو جنده ایران رسد. یک بسیار خراب ایمیج در جهان پیدا کرد. در دنیا یک شناختی بسیار منفی داد از لبنان، خصوصا از شیعگان لبنان که بایی لبنانیا زندگی در لبنان منا قومیت چه لبنان، نیشنلتی چه لبنان، اینا بلی خانه خو بیرقای ایران زده، جنده ایران زده. خدا تمام دنیا خلاف از اینا یک فکر یک سوچ پیدا شد که اینا ایجنتی ایران است. و از در بدو بنیاد چونکه حکومت ایران بسیار تندرو مذهبی بود، تندرو شیعه بود، بلکه ایمیج از اینا هم بسیار خراب شد از شیعگان لبنان. از تمام شیعه لبنان تاوان کرد. امی رقم ایران کی تازه انقلاب ما در سفارتخانه اسرائیل گرفت تاولی PLO تاولی یاسر عرفات کرد، فلسطین لیبریشن ارگنایزیشن PLO. الفتح نام شی بود عربی که مو در پاکستان اور الفتح مگفت دیگه. چند دیر که ایران اینا را در اونجا جای داد، در سفارت اسرائیل در خود ایران اور سفارت فلسطین تیار کرد. خب فقط اسرائیل قد یاسر عرفات زیاد جور نمرد، چون یاسر عرفات میخواست که آزاد باشه، تمام فیصله درباره فلسطین خود چکنه. ایران میخواست که مذهبی کارت استعمال کنه، فلسطین در زیر دست ازو باشه، تنظیم فلسطین در زیر دست ازو باشه. جور که نمادک، بس فلسطین را واپس از سفارتخانه بر کرد. در او زمان در ایران که است در لبنان یک خو ولید جنبولات یک رهبر شیعه گو بود. یک منطقه دروز کوهای دروز که است هم شیعه داره که اونا کم بیش عقیدهش از دیگر شیعه گو مختلفه. اونا را دروزی ملیشیا مگفت، باز یا شیعه دروزی هم مگفت. اینجی عمل ملیشیا بود، باز حزب الله تیار شد. خلاصه ای عرصه شی بلده اسرائیل بسیار یک باباو جور شده بود. راست کردنیش هم خودی حسن نصرالله هم من عمل ملیشیا فوجی ٹریننگ کرده بود، جذباتی کماندویی داشت.
بزم الله هم بودک دیگه امی رقم عمل ملیشیا نبی بری از 1980 بعد که وقتی که در 78 موسی صدر گم شد در 80 که است رهبری عمل ملیشیا دگیر نبی بری رفت. خوی عرصه شیعه گروپ که است برای اسرائیل بسیار خطرناک بود، لیکن عمل ملیشیا خوش نداشت که از خاطری فلسطینیا لبنان را در خطر بندازه. قومی اختلاف بین از نبود، اختلاف نظریاتی بودک دیگه. حزب الله که است ټوټل وابسته د ایران شد و ایران هم او را بسیار کلو سپورت کردونه دیدن که تا آخر را بسیار کلو اسلحه داشت، بسیار کلو، بسیار زورم داشت، بسیار منظم هم بود. لیکن ایمیج شیعگو د تمام دنیا د پیشی د تمام دنیا د ایمیج شیعگون لبنان خراب شد و یی کمزور شد دیگه. دمی اصلا چونکه اسرائیل هم از فلسطین خوش نبود، از تنظیم فلسطین. ایران هم قد یاسر عرفات جور نماد چونود تسلیم نکد و تسلیم نشد یا مثلا زیر اثر ایران نرفت دیگه. اردویشی کوشش کرد که حماس را جور کنه. وقتی که حماس را جور کرد این کوششی بود که فلسطین را از بین ببره، فلسطین را تحریک شرا یاسر عرفات را کمزور کنه. پسان امیو حماس اسرائیل کلو تاوان رسن، بس اسرائیل مثل که پاکستان طالبان جور کرد، بس طالبان در خلاف شوی بال شد، زو قدر تاوان بال کرد دیگه. اسرائیل سپورتی حماس را لکت فوتکی سپورت شرا و ایران او را گرفت که آلی خودون شم شاید خبر دارین، حتما خبر دارین رهبرای حماس د یورپ زندگی منا تمام شي عرب $25 دلار. این مجموعی طور پر بله ایمیج و بله شناخت شیعگون لبنان بد اثر کرد. اسرائیل از اونجی فلسطینیا خبر شد که بایی ایران قد اسرائیل در مقابله زنا حماس را درو سپورت کدریه. اونا در 1993 طبق معاهده اوسلو فلسطین قد اسرائیل شیشتا یک امن معاهده کرد که دو اینا اردوشی بسیار کلو فایده مکد. اسرائیل برای اولین بار پیلو را در رسمیت شناخت یعنی تسلیم کرد و فلسطین هم سازمان فلسطین الفتح هم اسرائیل را در رسمیت شناخت. دزی که است مثلا فلسطین راضی بود، فلسطینیا هم راضی بود، اکثریت فلسطینیا راضی بود، لیکن او غزه که فلسطینیایی که در غزه زندگی منا زیر اثر ایران رفته بود توسط حماس کنترل مشد. ایران که است این معاهده را قبول نکرد. اسرائیل اگریمنتی صلح بین یاسر عرفات و بین اسرائیل را قبول نکرد. از بعد دیگه خلاصه اسرائیل منش جنجالات توسطی حماس زیاد شد. امو رهبر زنا کی معذور بود یاسین او زیاد مشهور شد. خلاصه اسرائیل که است کامیاب شد قد ایران اردوشی الفتح را بسیار زیاد کمزور کرد و لبنان که است یک آماجگاه جنگ در بین فلسطین و اسرائیل جور شد و امو ارمانی که عمل ملیشیا داشت که لبنان آماجگاه جنگ یا میدان جنگ یا پروکسی برای فلسطین جور نشنه و هم بیرو شد و تابالی هم نبی بری زنده و مبصرین مگه که نبی بری خوب موقف داشت، نمیشت که لبنان در جنگ اسرائیل و فلسطین ملوث شونه و لبنان قسکلو تاوانم بالنم کذالک خوونه. مقصد یک قصه تاریخی بود ما بخشش مزی خاطر کردم که منی زی بسیار کلو سبقه بسیار کلو درس وقتی که یگو ملک باشنده شی بجای وفاداری قد ملک از خود خو قد دیگه ملک وفاداری اعلان منه بس در دنیا چقدر کلو مخالف پیدا منه و چقدر زندگی برایش مشکل مشه
چقدر کلو تاوان والمنا دیگه از او مشکلات خب دمی اسنا وقتی که فلسطین را اسرائیل میزد مو د یونیورسيټي مې خاندي دینی स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट از مو یهودی بود از انگلند و مو د یونیورسيټي جلوس پر کده بودی جلسه مو کدی هر روز د ونجی کستا توخین شمو کی چقس مثلا پشتون استودنت یک پی اس اف بود یک پی اس او بود بلوچ استودنت هم بود هزاره استودنت هم بود غیر از او خیال ما سوشلیست استودنت بود ترقی پسنده هم بود خلاصه مو د منی یونیورسيټي هر روز جلسه مکد ونجی کلان مشکل چی پیدا شد جلسه بلده خب فلسطینی را کوئی مکد غلام تقریر مکد چون د یونیورسيټي بلوچستان یونیورسيټي فلسطینیم کلو میخوان ایرانی هم میخوان دیگه امی دینی هیدی स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट دمی دوران جلسه کی میمت ای کرتا بلیم جلسه از مو پویت مکد خلاف از مو نارم عزت قرار درون مو رفتک و مو بس چقدر اتفاق داشتی این نفاق را زوال که شروع شد در خیال ما خبر ندارم از پی اس او شروع شد از پشتون استودنت ارگنایزیشن و ما د پشتو تقریر کرد جلسه بلده فلسطینه و اینجا بلوچ هم ششتا آزرا هم ششتا پنجابی هم ششتا دیگه قوما تمام سندی مندی ششتا فلسطینیا ششتا ایرانیا ششتا اینا د پشتو تقریر کرد یکی د پشتو تقریر کرد د مقابله زی بلوچا ما د بلوچی تقریر کرد د بروئی تقریر کرد از او بعد که است این بجای زی که متحد شنه اینا د بین ازنا یک نفاق پیدا شد اینالی تندروی ها رسل که تندروی مذهبی لبنان را چقدر کلو تاوان داد شیعگونی لبنان را چقدر کلو تاوان داد خود لبنان را چقدر تاوان داد مزی تندروی قوم پرستی د مین کویتا دیگرور چقدر تاوان داد بلوچ خلاف افغان شد افغان خلاف بلوچ شد و امی رقم تمام شی د منی یونیورسيټي ای بسیار کلو تاوان داد یونیورسيټي بلوچستان هم تعلیم خراب کرد چندین سال جنگ جاری بود جماعت اسلامی و جمعیت یک طرف شد ای کمونیستا بی اس او پی اس او پی اس اف وغیرہ اینا دیگه طرف شد اینا ما زیاد خودم تفسیر نه مزی خاطر کی این نقلار برش مقدم شما خودون شما مزی فکر کین سوچ کین که ای سوچا آخر شی د تاوان اس کی تمام شد سلامت بشه